جامعه شناسی همونطور که گفتم سابقهش دو تا میشه برای سابقه گفت. یه سابقه از مورد قبل از میلاد مسیح، یعنی دوره همون یونان باستان و دوره فلسفه یونان باستان از سقراط و افلاطون، ارسطو و اون حکمایی که در اون دوره میزیستند، گفت که در آثارشون همین اندیشه‌های جامعه شناسی وجود داشت تا بعد در قرون وسطا که خیلی کتاب‌های درخشان درباره ناکجا آباد و اوتوپیا و اینا داریم، اثرهای جامعه شناسی هستند، تا بعد میرسیم به دوره رنسانس و ماکیاولی و اینا که کتاب‌های همه از نظر اجتماعی کتاب‌های درخشانی هستند. هیچ کدوم از اینا را نمیشه نادیده گرفت. و شهر آفتاب و اینا مال توماس اکویناس و اینا همه کتاب‌های در واقع جامعه شناسی هستند، ولی خب با نه عنوان جامعه شناسی، بیشتر فلسفه هستند، الهیات هستند، ولی با درون مایه‌های جامعه شناختی. تا به طور رسمی میشه انقلاب صنعتی راه میفته. انقلاب صنعتی چهره دنیا را دگرگون میکنه کلا. دیگه مسافت ها اون مسافت نیست که شما با اسب میرفتی، پیاده میرفتی، حالا دیگه قطار هست و اینا، کشتی بخار هست، گروه های کارگری و فقیرنشین و حومه های کارگری تشکیل میشه، شکاف های طبقاتی میشه، کتاب های مارکس منتشر میشه. و خب اینجا تقریبا همین زمانی است که اوگوست کونت در فرانسه دوره فلسفه تحققیش می‌نویسه، دوره فلسفه پوزیتیویسم رو می‌نویسه و اونجا در یکی از جلد 4 گویا اینا با عنوان فیزیک اجتماعی علمی به نام که بعداً میشه جامعه شناسی رو در واقع پیشنهاد میکنه و خودش به طور رایگان در گروه‌های سندیکاهای کارگری اینا تدریس میکنه این درس رو، نه در آکادمی. و کم کم دوره سن سیمون هست که او هم متفکری، البته اینو باید برگردیم قبل از انقلاب فرانسه، ژان ژاک روسو و مونتسکیو و اینها، ولتر و اینا، همه اندیشه های جامعه اون اصحاب انسیکلوپدی فرانسه همه در واقع دوره مقدمات جامعه شناسی فراهم میکنه. یعنی ناگهان نیست که اوگوست کونت بیاد و پوزیتیویسم رو بیان کنه. پوزیتیویسم به این معناست که فقط اصالت تجربه، یعنی اون چرا که ما میتوانیم تجربه کنیم و یا به قول کابانیس روح را در اگر اتاق تشریح توانستیم با چاقوی جراحی تشریح کنیم باید باور کنیم. روح باور کردنی نبود، هر چی که بود جسم بود، ماده بود، اون چی که میشد دید، اون چی که میشد لمس کرد، تجربه کرد و تجزیه کرد. در واقع پوزیتیویسم با این رویه که البته بعدا خوب تعدیل میشه و ابتداش با این بود. اوگوست کونت رله رو خودش مدتی دبیر سن سیمون از او الهام گرفته بود. سن سیمون هم ایده های خیلی سوسیالیستی، یکی از بنیانگذاران اندیشه های سوسیالیستی است که بعداً پرودون اینو به دست میگیره با جنبه افراطی تر، یعنی با آنارشی، جزء پدرهای آنارشی میشناسیم پرودون. وقتی میگه مالکیت چیست، میگه مالکیت دزدی است. خیلی راحت، جمله اولش کتاب مالکیت چیست، مالکیت دزدی است. و این پرودونه با این چیز شروع میشه. ایشون فقر فلسفه رو می‌نویسه، اون یکی فلسفه فقر رو می‌نویسه. مارکس با هم بدوستان میکنن، یک گفتگوی آکادمیک میکنن. نیمه قرن 19 است. خب حوادث متعددی اتفاق میفته. انقلاب 1848 اتفاق میفته کلی، دوران پادشاهی در فرانسه برمیفته، جمهوری دوم برقرار میشه، جنگ 1870 میشه، دوباره داستان دریفوس و امیل زولا و من متهم میکنم و اینا. سوسیالیست‌ها جون میگیرن، بزرگترین حزب ژورس تشکیل میده، بسیار باوقت ژان ژورس ترور میشه و جامعه فرانسه دو شقه میشه. در اواخر قرن 19 1895 دورکهیم قواعد روش جامعه شناسی شد که در واقع یک مبدعی هست برای این روش که بسیار هم انتقاد میشه، هم چاپ‌های متعدد میشه.
در هر حال این جامعه شناسی با این ترتیب با دورکهیم با جامعه شناسی کار و غیره کتابای خیلی مهمش هست که آقای باقر پرهام ترجمه کرده. در واقع جامعه شناسی دیگه به عنوان یک رشته علمی آکادمیک میشه، میاد دانشگاه با توسط دورکهیم میتونیم بگیم و شاگردانی که ایشون تربیت میکنه. این در فرانسه بود. در آلمان هم ماکس وبر هست، زیمل هست و بعد جامعه شناسانی که دیگه واقعا حضور ذهن ندارم که اونا هم بخصوص تونیس که جامعه و اجتماع را می‌نویسه. جامعه و اجتماع گمنشافت کتاب بسیار تاثیرگذاری بود در آلمان که در واقع نوعی پاسخ هست به جامعه شناسی فرانسه. هر دو این کتاب‌ها نقد میشن ولی خوب کتاب‌های دورانسازی هستند در حق خودند. هم اقتصاد جامعه ماکس وبر، هم گمنشافت اقتصاد جامعه و اجتماع تونیس. اینا خوب هست. اینجا جامعه شناسی پوزیتیویست هستیم. تا کم کم جنگ جهانی اول که تمام شد دوره عده‌ای از جامعه شناسان در واقع قلقم میشن، در جنگ میمیرن. کانون جامعه شناسی از اروپا منتقل میشه به آمریکا که دیروز گفتم مکتب شیکاگو وجود میاد، بعد مکتب کلمبیا منتقل میشه به دانشگاه کلمبیا و در آلمان در بعد از جنگ جهانی دوم مکتب فرانکفورت که دیروز بحث کردیم. خب در این وسط اون سالهایی که من رفتم فرانسه بار اول 1340 60 بود اولین ورود من که جامعه شناسی در اوج بود. گورویچ مدیر گروه بود و استادای خیلی تراز اول جامعه شناسی بودن. جامعه شناسی علم بسیار پرطرفداری بود. من ببینید چون هم وقتم تنگه، یعنی عمرم دیگه به چیزه زمان برای من خیلی چیز مهمه، معمولا انتخاب من اینه که اصلا به فروش بره توجه نمی کنم. البته دوست دارم فروش بره خوانده بشه کتاب، ولی این برای من گزینه اول نیست. گزینه اول من اینه که این کتاب علم را در اون رشته اندکی بالا ببره، اندکی به دانایی جامعه اضافه کنه در اون رشته. این همین خط مشی من بوده، افزودن به دانایی جمعی جامعه. و من فکر میکنم استقبالی که دانشجوهایی که اهل کتابن از کتاب من میکنن این نکته را متوجه شدن. من هر کتابی را که انتخاب کردم در زمان خودش اولی بود. ماکس وبر اولین کتابی بود از ماکس وبر. اون وقت فقط یک مقاله از احمد اشرف موجود بود زمانی که این کتاب را من چاپ کردم. بعدی ریمون بودون اولین کتابی بود که از ریمون بودون منطقه کنش اجتماعی و روش‌های جامعه شناسی. هیچ اثری از آثار متعدد ریمون بودون بعداً چاپ شد، چند نفر ترجمه کردن، آقای علی آبادی اینا چند تا از کتابای ریمون بودون رو ترجمه کردن، ولی اون وقت هیچ کتابی ازش منتشر نشد. یعنی همه اینا رو اولا که تقویت کنم رشته جامعه شناسی رو در دانشگاه، با اینکه خودم بیرون هستم، سعی میکنم که در واقع با اون کار یه پله، حالا نیم پله شده جامعه شناسی رو یا علم سیاست رو، حالا هر موضوعی که انتخاب میکنم ببرم. الان که مثلا اخیراً خب مسئله محیط زیست و گرمایش زمین و اینا مطرح شده، من کتاب بروناتور کجا فرود بیاییم، کتاب بسیار دقیق و زیبایی درباره بیخردی زمامداران که اصلا پول صرف میکنن تا به مردم بقبولانن، مثلا شرکت‌های مثل اگزون و اینا نفت، که بگن که نه این دروغه، در حالی که خودشون میدونن که حقیقت داره. برای اینکه یه فرصت بیشتری داشته باشن از زغال سنگ یا از منابع فسیلی استفاده کنن و بدون پروایی داشته باشن که چه به حال زمین. یعنی در اون کتاب میخواد بگه که زمین دیگه یک کنشگر منفعل نیست که ما هر بلایی هر چی خواستیم سرش بریم، به ما پاسخ میده و پاسخش سخت و دندان شکنه. انسان بدون این، نه فقط انسان، همه موجودات روی زمین حق زندگی باید داشته باشن، از میکروب گرفته تا به دانشمند نوبل گرفته، فرق نمیکنه. طبیعت باید همه اینا را لحاظ کرد. دیگه ما بس کنیم که از دب اکبر میخوایم زمین رو ببینیم، رصد کنیم. زمین یک منطقه بحرانی داره 25 کیلومتره از اتمسفر تا عمق اقیانوس‌ها. این زمین ماست. ما باید تمام هم و غم و صرف این منطقه بحرانی زمین بکنیم. یعنی من خودم این وقتی میبینم که اینا مهمه میخونم، میگم خب اینا بذار تقسیم کنم با هموطنانم.
والا بهره چون معانی مثلا متعدد داره، جنبه مادیشه که بذاره که هیچ بهره مادی نمیبرم یک. پس باید یه انگیزه دیگه ای باشه. اصولا کار کتاب و ترجمه به ویژه خب در این سالهای اخیر خیلی از نظر مالی با بحران روبروست، یعنی هیچ نمیشه گفت که مثلا اینجا تقصیر از چیه. ما اصولا بعد از فقط در دهه بعد از انقلاب مردم کتاب میخوندن، یعنی تشنه یاد گرفتن بودن. بعد کم کم جنگی تمام شد و وارد دوره در واقع کسب و کار شدیم، یعنی دولت ها همه همشون گذاشتن در واقع برای کسب و کارها. نتیجه شد که کتاب بسیار بسیار کالایی است که آخرین بار خریده میشه و اگر کسی نیاز به فروش چیزی داشته باشه اولین چیزی که میفروشه کتابشه و آخرین چیزی که در سبد خانواده میاد ممکنه کتاب باشه. پس از این نظر واقعا باید آدم خیلی عزم و اراده دیگه ای داشته باشه که بتونه این را 30 سال پیگیری کنه و در واقع سلامتش رو در واقع در اینجا سرمایه گذاری کنه. با وجود این میبینی که من مثلا خب 50 جلد کتاب که از اینا 1100 صفحه‌ای هست، 800 صفحه‌ای هست، 700 صفحه‌ای، 600 صفحه‌ای و 200 میخوره. یعنی مجموع کاری که در 30 سال انجام دادم تقریبا میتونم بگم که هیچ هفته‌ای در سال بدون کار ترجمه من زندگی نکردم در این 30 سال گذشته. هر جا سفرم رفتم کارمو با خودم بردم. اولا هدفم چون من یک زندگی ناتمام دانشگاهی داشتم، سعی کردم با کتاب اون چیز رو کمبود رو به نحوی جبران کنم، یعنی اون چرا که اونجا از دست داده بودم اینجا به دست بیارم، یعنی ارتباطم با دانشگاه و با دانشجویان مخصوصا در رشته خودم حفظ کنم. اولا خدمتی کنم به رشته خودم، در رشته که 2 تا دوره دکترا در فرانسه گذرانده بودم. ببینید آدم در زندگی برای یه چیزی که اومده و یه هدفی داره که من فکر میکنم خدمت به دانایی با ارزش‌ترین کاری است که انسان میتونه انجام بده. انسانی که امکانات مادی نداره و اینا نمیتونه مثلا افرادی رو به کار بگماره و مثلا زندگیش نداره، لااقل میتونه با کمک به دانایی، یعنی با اون بهره‌ای که خودش برده، مسئولیتی در مقابل خودش، اول در مقابل خودش احساس میکنه و در مقابل میهنش، وطنش و هموطنانش و بخصوص جوانان احساس میکنه، در واقع یه راهی برای زندگیش انتخاب میکنه. من میدیدم بازتاب‌های کتابام خوبه، یعنی بازخوردهاش که به من بر بیاد. کتاب که میاد مثلا کتاب تکاپوی جهانی که من در همون دوره انقلاب فرهنگی اونو ترجمه کردم و در سال 61 منتشر شد، چاپ اولش 5500 نسخه، چاپ دوم 10000 نسخه، 11000 نسخه، پشت سر هم 7 چاپ با 10000 نسخه کتاب منتشر میشد و به فروش میرسید. منظور سعی میکنم کتاب ها بروز باشه و با اون خودم هم بروز باشم در رشته خودم، در علم خودم و زندگی همینه دیگه، معنای دیگه نداره. ترجمه دنیای بسیار پرفیش و خمیه. ببینید زبان اصولا حد و مرزی نداره. زبان اصلا هیچ کس نمیتونه بگه من به یک زبان مسلطم، به یک زبان احاطه دارم. اصلا همچین چیزی هیچ امکان پذیر نیست. پیچیدگی هایی، نوانس هایی در زبان وجود داره که هر چقدر که شما پیش بری باز میبینی که چیز تازه‌ای پیدا میکنی. فقط میخوام بگم در ترجمه رعایت چند اصل رو همه پیشنهاد کردند که شخص باید زبان مبدأ رو بدونه، زبان مقصد رو بدونه، یکی هم قریحه نویسندگی داشته باشه. اینها خب حداقل ابزاره. من براتون توصیه میکنم به جوانان، اگر صفحه رو باز میکنید که میخواید مثلا ترجمه کنید، بار اولتونه، اگر میبینید در یه صفحه شما باید به 10 بار به دیکشنری مراجعه کنید و لغت در بیارید، لطفاً کار ترجمه رو ببندید همونجا. ولی نه، اگر در 10 صفحه 1 بار نیاز پیدا میکنید که
برید با یک کتاب فرهنگی مشورت کنید یا با اینترنت بزنید سرچ کنید، اون وقت بله در 10 صفحه یک بار، نه در یک صفحه 10 بار. خب این مثلا بعد مثلا اینی که انتقال زبان دو تا حساب اصل مهمه. یکی این که شما اون روح مطلب رو، معنایی که نویسنده در ذهنش داشته رو به خواننده مقصد که فارسی باشه در زبان ما منتقل کنی و که اینجا امانتداری به حساب هست. اینجاست که حالا شما باید یه واحدی برای ترجمه انتخاب کنید. آیا کلمه است، جمله است، پاراگرافه. بین جمله و پاراگراف مثلا کلمه که منتفیه که مثلا ترجمه کلمه گن. و مشکل دیگه نحو زبانه. شما در واقع باید نحو زبان فرانسه، نحو زبان انگلیسی رو به نحو زبان فارسی برگردونید. یعنی کاری که اصولا ویراستارا باید انجام بدن همینجاست. اگر نویسنده‌ای ضعفی داره در نوشتن فارسی از نظر درست بودن نحو، شما مثلا قید صفت فعل، صفت اسم رو توصیف میکنه و اگر شما اینا رو جا به جا بذارید جمله مفهوم میشه. اگر یعنی که خب نویسنده‌هایی که با تجربه دارن خودشون رعایت میکنن و قید رو با فعل همراه میکنن و هر اگر غیر از این باشه، متنی رو ترجمه کرده باشن که قابل قبول باشه، ویراستار وظیفه‌ش اینه که این متن رو از نظر نحو زبان فارسی درست کنه و بیشتر دخالت نکنه. یعنی اگر مثلا من یه متنی دادم، میارون ناشر بدون توجه اصلا اسم نصفی رو که من مثلا گذاشتم فکر میکنه که من اشتباه کردم، یه اسم دیگری برای خودش میذاره، حالا نام نمیبرم. یا من مثلا گذاشتم همبستگی، برداشته همبستگی رو که برای سولیداریته گذاشته تعاون که برای کوآپراتیوه. یا اینجور دخالت هایی که اگر یه ویراستار بکنه، خب من اصلا نمیتونم کار کنم باهاش، معمولا متنمو پس میگیرم. در یک جمله بگم بازخوردهای کار خودم، یعنی بازخوردهای کار خودم به خودم برمیگشت. یعنی من وقتی میدیدم که مثلا کتاب روش تحقیق من 5000 نسخه در یک تر فروش میره بدون که من خودم یک کلاس داشته باشم و به چاپ 35م 6م رسیده و بیش از 120,000 نسخه ازش فروخته، این خودش یه انگیزه به من میداد که راه درست انتخاب کردم. یا همه کتاب‌های دیگرم، من کتابی ندارم که به چاپ‌های مکرر نرسه جز یکی دو تا کتاب که خوب چاپ نشدن، به موقع زمانش گذشته بود اینا، یا کتاب‌های مکرر متعدد در اون رشته وجود داشت اینا. ولی بقیه کتاب‌ها همه در ظرف 1 سال 2 سال به چاپ دوم، سوم و میگم حتی به چاپ 36م هم این روش تحقیق ریمون کیوی رسیده. در واقع اون انگیزه من یکی هم من همیشه اینو واقعا به عنوان صمیمانه میگم، بارها هم نوشتم، همیشه فکر میکنم که یک امانتی پیش منه. من امانت دارم. این امانت رو اولا از ملت ایران، یعنی از قبل مالیاتی که ملت دادم و من رفتم درس خوندم و به یک جایی رسیدم از نظر دانش، اینو وظیفه دارم که این امانت رو برگردونم و به جوانان و دانشان. این همیشه برای من موتور حرکت من بود. یکی هم که خب چه چیزی بهتر این که شما مثلا با آدمای مثلا دانشمندانی در تراز اول در رشته خودت گفتگو کنی. مترجم در واقع بهترین خواننده متن، اینو گفتن، دیگران هم گفتن. و شما وقتی که میخونید، همونجا من وقتی که مثلا یادداشت مونتسکیو رو ترجمه میکنم یا همین خطابه ویکتور هوگو رو ترجمه میکنم یا مال ژوزپ پرودون رو دارم ترجمه میکنم، اینها همون لحظه من مزدمو میگیرم. لذتی که از کارم میبرم همون لحظه و به حساب دانش و دانایی که فرزانگی که در این اشخاص میبینم و از اونها لذت میبرم، این خودش پاداش کافیه و این باعث میشه که من این کار رو ادامه بدم. الان بعد از 90 که دیگه کاملا خودمو خانه نشین کردم، هر کاری بیرون گرفتم، هر قدرم که زنگ زدن برای تدریس، برای کار، اینا
قبول نکردم. همیشه میگم که خب ما به اندازه کافی کار کردیم، راه رو برای جوانان باز کنن، جوانان که الان هستن، من شخصا میشناسم در جامعه شناسی واقعا جوانان بااثر هستن، ولی گروهی که الان افتادن تو گروه های آموزشی راه رو برای اینها سد کردن، با مانع تراشی میکنن، مانع از ورودشون به دانشگاه میشن که خودش خیلی جای واقعا تأسفه و باید اینو بازاندیشی بشه. جوانانی که تحصیل کردن و خوب تحصیل کردن به بهانه‌های بیخود بیرون از دانشگاه نمونن که راه مهاجرت بگیرن، بالاخره میرن در دانشگاه‌های دنیا. نه، من متاسفانه نداریم دیگه. این کسایی که ضعیفیم از این نظر. اصولا من گوشه‌گیرم، یعنی کمتر شرکت میکنم، مگر اینکه واقعا خیلی خیلی لازم باشه، مثلا دهه‌ای باشه، یا مثلا 80مین سال علوم اجتماعی بود، کنگره‌ای که دانشگاه علوم اجتماعی ترتیب داد، یا یکی از این نوع اتفاقات بیفته که من اونجا برم حضوری یا سخنرانی، یکی دو تا سخنرانی بیشتر نه. البته به دعوت دانشجوها این اواخر در چند سال اخیر مشهد رفتم، همدان رفتم، ولی بعد دیگه دیدم نه، جابجایی برای من خیلی مشکله، که برای اونا رفتم اتفاقا درباره کتابام صحبت کردم، خوب بوده. ولی نه، اصولا آدم کنارگیرم و از این که نقش یک سلبریتی رو بازی کنم اصلا ازش بیزارم، یعنی اصلا نمیخوام اون عنوان رو پیدا کنه. نه، در کنج خودم بشینم و کار خودم و با تشخیص خودم با آرامش خودم زندگی کنم. بله، واقعا اونم بیخبر بودم. من یه روزی که به من زنگ زدن اول خودم باور نکردم، یعنی تعجب کردم که چجوریه. خب بعد متوجه شدم که نه، این اصلا ربطی به ارشاد نداره، این مربوط به وزارت علومه. چون ارشاد هر بار که من کتابم به پای کتاب نهایی کتاب سال رسیده رد کردن. تا حالا 3 بار اتفاق افتاده که به من رسیده به 2 تا کتابی که باید بینشون انتخاب بشه، چون به اون وقت زنگ میزنن به شما که آقا خلاصی از اون اصل کتاب و شرح حال و اینا رو بفرست. وقتی اینجا میرسه من 3 بار اتفاق افتاده، دیدم که در دقیقه 90 اسم خط میزنن. به همین اصلا تعجب کردم اینا که گفتن. دیدم نه، هفته بعد دعوتنامه فرستادن، به من گفتن که اونجا یه هیئت استادانی به اتفاق آرا شما رو انتخاب کردند، یعنی مجموعه آثارتون رو به عنوان مترجم پیشکسوت و برتر کشور. این واقعا اتفاقی افتاد. حالا شما پرسیدید، من مجبورم اینو بگم، من دیگه اصلا فراموش کرده بودم که الان شما عنوان کردید. باور کنید بگم هر چقدر که بگم کار پرزحمتیه، یک کتاب کوچیکی اخیرا من دارم 160-170 صفحه، همین کجا فرود بیاییم رو من 4 بار 5 بار خودم اینو خوندم، غلطگیری کردم، باز خوندم. چون می‌دونید یک کاری هست که این کار باید به صورت اصولی، مثل ناشرهای بزرگ واقعا چون کتاب تیراژش بزرگ سرمایه‌دار اینا، براشون سر میکنه که یک غلطگیر نمونه‌خوان حرفه‌ای داشته باشند. زمانی که آقای جعفری در طرح نورالله من دیده بودم، اینا که خطا رو از چپ، فارسی رو از چپ به راست میخونن تا متوجه غلط بشن. یعنی حرفه‌ای، برای اینکه شما از راست میخونی متوجه غلط بودن جمله نمیشی، ولی از چپ که میخونی به راست کلمه رو میتونی میگه این کلمه اینجا مثلا چیزی افتاده، یه غلط چاپیه، اینجوری. یعنی با این دقت سعی میکنن که کتاب بی غلط باشه. اصلا شما کتاب بی غلط در زبان فارسی ندارید، محاله. هر چقدر هم که غلطگیری بکنید. چون من این دفعه بار آخر 4م کتابمو بلند میخوندم تا غلطهایی که تایپیست، من که نوشتم اون نوشته در، من از نوشتم اون نوشته که، یعنی اصلا تایپیست اشتباه انسانی دیگه کار می‌کرده، غلط‌هایی که تایپیست وارد متن کرده من اونها رو فقط با بلند خوندم، چون ظاهر کلمه غلط نیست، فقط جمله رو وقتی می‌خونی معنا نمیده، متوجه میشی. به اصل کتابم مراجعه می‌کنم، می‌بینم بله من نوشتم در، اون نوشته بر، من نوشتم پی، اون نوشته چیز دیگه. یعنی این جور چیزها، غلط‌ها هم پیش میاد. اینو که واقعا با زحمت خیلی زیاد، با صرف وقت خیلی زیاد، مثلا 1 هفته طول میکشه که من یک کتاب 160 هفته رو با این دقت بخونم، غلطگیری بکنم. درباره ترجمه
گفتم من خدمتتون 3 اصل گفته بودن: زبان مبدأ، زبان مقصد، قریه نویسندگی. ولی من خودم یه شرط بعدی گذاشته بودم و اون اینه که اونتولوژی، یعنی شما حق را به مشتری بدی، رعایت حق مشتری در کارت. هر صنفی، پزشک و وکیل و مترجم، موظفن در حرفشون این اونتولوژی رو رعایت بکنن، یعنی حق مشتری رو ضایع نکنن. حق مشتری من خواننده منه هست، من حق رو به هیچ عنوان ندارم از حق او کم کنم، یعنی چیزی از او کم کنم. اینی که باید تمام سعیمو انجام بدم که تا اون چیزی که در توان منه، و من این کار شخصا انجام میدم. یعنی اصلا احساس گناه میکنم اگر کوتاهی کنم در این زمینه. بعد از 1 ساعت پیاده روی صبح، معمولا بعد از صبحانه میشینم کار اتاق خودم که الان کتاب همین اروپا از اسطوره تا واقعیت دارم ترجمه میکنم تا ساعت 1 بعد از ظهر، بعد دوباره از ساعت 4 بعد از ظهر تا 7 بعد از ظهر. من معمولا با این نظم کار میکنم همین حالا. و هنوز که یک کتاب تمام نشده، من کتاب بعدی رو در واقع زیر نظر میگم که چه باید باشه، که الان خیلی خوبی که 2 کتاب از اینترنت انتخاب کردم و باید سفارش بدم از اروپا یا از کانادا برای من بیارن یا دختران بخرن بفرستن. من معمولا کتابامو یا از برنامه تلویزیون که برنامه کتاب داره، روزهای چهارشنبه نقد کتاب داره، اگر در موضوع کار من باشه انتخاب میکنم، یا اینکه از اینترنت دنبال هم ناشرایی که میشناسم آخرین کتاباشون رو خلاصه‌شو میخونم. ولی خب دیگه خودم هم توان چیزی ندارم دیگه، چشمم دیگه اجازه نمیده، دست اجازه نمیده، کمر اجازه نمیده. و واقعا بیماری حساب قلمم اینه که گردن و چشم و اینا زود فرسوده میشه در اثر کار. جامعه شناسی به من خوب میتونم بگم خیلی اعتباری داده، نامی داده که میشناسن. الان کم و بیش در ایران شما یا تو اینترنت اگه بزنید میبینید که رفرانس ها به کار من زیاده و دانشجوها، استادایی که اصلا من هیچ وقت ندیدند، یعنی این بعد از انقلاب در سراسر کشور تدریس میکنند بدون اینکه منو دیده، مثلا با من حضوری آشنایی حضوری داشته باشن، کتابای منو تدریس میکنن، انتخاب میکنن، به دانشجوها توصیه میکنن و این خودش برای من کافیه. یعنی خودش را رفته، من چیزی نکردم، زحمت من به هدر نرفته. به هدر وقتی میشد که واقعا خوب من چاپ کنم و کاغذ باطل باشه. نه، شما هر کتابی را که من باز کنید بخوانید یه چیزی یاد میگیرید. یعنی دانشجوی جامعه شناسی در همه کتاب ها چیزی برای یاد گرفتن داره. والا ریشه تفاوت یکی خب در تجربه های شخصی اون مترجم میتونه باشه که خیلی مهمه. ببینید من خودم خدمتتون در دفعات قبل گفتم نوجوانی خوره کتاب بودم. خود این کتاب خوندن خیلی زیاد، یعنی مثلا در سنین 12 14 15 17 سالگی 16 سالگی شما مثلا بیش از 10,000 15,000 صفحه کتاب بخونی، کتابایی که مناسب سن و سال من بود، حتی بیشتر از سن و سال، رمان‌هایی که مال به حساب نوجوانان اینا بود و ترجمه فارسیشو مثلا من میخوندم. بعد که به فرانسه رفتم مثلا به توصیه استادم ژان سوزر، اولین کتابی که به من توصیه کرد خوندن ژان کریستوف بود، رمان رولان به فرانسه. من قبل از فارسی فرانسه اون کتاب رو خوندم. قبل از فارسی خانواده تیبو رو من قبل از ترجمه آقای ابوالحسن نجفی فرانسه شو دیده بودم که برنده جایزه نوبل 1900 مال روژه مخزندوگه که آرون دوست آرون بود، آرون توصیه کرده بود. یعنی این کتاب ها رو وقتی که ما به زبان اصلیش میخوندیم، بعد فارسیش هم بود که مثلا واقعا ترجمه خانواده تیبوی ابوالحسن یک خلق مجدد اثره. شما باید که اصلا هیچ میگم بوی ترجمه نمیده، یعنی واقعا
استادانه این کتاب به فارسی ترجمه شده و از این نظر خواندن خیلی زیاد کمک میکنه به نوشتن. یعنی شما باید اگر یک واحد 10 داشته باشید 7-8 واحدش رو صرف خواندن بکنید، 3 واحدش رو صرف نوشتن. و خواندن خیلی من هنوز هم هر شب، یعنی الان دیگه روز که کار میکنم وقت مطالعه هم شبه، شب 1 ساعت 1 ساعت و نیم 2 ساعت و در بین فاصله هم میخونم مرتب. من کتابایی که جدید آوردم یا کتابایی که بعدا میخوام ترجمه کنم در عین کار میکنم. مثلا همین حالا پریشب من کتاب ریمون امین معلوف رو که غرق شدن تمدن هاست و 2019 نوشته شده، چون قبلا 3 کتابش رو ترجمه کردم، با زبانش و زندگیش آشنا هستم، باور کنید ساعت 11 شروع کردم به خوندن، یهو دیدم ساعت 4:20 صبح. اصلا اون روز من چیز شدم، به هم خورد زندگیم. یعنی بعد از ظهر خشکی سعی کردم یعنی اصلا نفهمیدم، یهو باز کردم ساعت 4:20 صبح، از ساعت 11 تا من این کتاب نتونستم زمین بذارم. این هم هست بیماری، البته من توصیه نمی کنم به هیچ کس، چون واقعا زود مریض میشه. باید سعی کرد که این تعارض نباشه، یعنی زیبایی کلام رو نباید به حساب معنا رو نباید فدای زیبایی کرد، باید حد اکثر معنا رو حفظ کرد چون مهم معنا هست و بعد اون رو در قالب زیبا بیان کرد که خواننده با همون خوانش اول درک کنه، دوباره مجبورش اصلا بخونه که ببینید شما چی میخواید بگید. من معمولا جمله ها رو که خودم با نوشته‌های خودم میخونم سعی میکنم اینجوری ویرایش کنم که یه بار میخونم ببینم اگر جای یک کلمه رو عوض کنم راحت‌تر خوانده میشه و معنا هم درست‌تره و سعی میکنم این کارو بکنم. ولی خب در اون نوشتن اول گاهی پیش نمیاد، شما بالاخره متن جلوتونه مینویسید ولی در بازخوانی که فاصله میگیرید و فاصله‌های بلند میکنید و اکوی زبان را میبینید که من خودم به این اکوی کلمات در ذهنم خیلی اعتقاد دارم شخصا در فارسی، چون فارسی هم زبان بسیار خوش آهنگی است. در واقع شما اگر درست بنویسید و بخصوص اون جاهایی که ایجاب میکنه و حق مطلب رو ادا کنید، مطلب خیلی خوب خوش آهنگ خواهد بود. در واقع برگرداندن یه از فرهنگی به فرهنگی دیگه است، ولی با حفظ روح قلم نویسنده. ببین هر نویسنده ای، مثلا الان خوندم این کتاب، این تیکه رو که برای شما خوندم، این یه تیکه است. شما بیایید مثلا یه کتاب دیگه مثلا بگم از گیروشه درباره پارسوس، اون اصلا یه کتاب اصلا موضوعش فرق میکنه. شما درسته که فرهنگ زبان فرانسه است ولی در خود زبان فرانسه هم نویسنده ها با هم متفاوتند. ریمون بودون یه جور مینویسه، ریمون آرون یه جور دیگه مینویسه، استوزل یه جور دیگه مینویسه، مثلا نویسنده دیگه هر کدام، یا امین معلوف همیشه با یک نوع احساس عرب مسیحی لبنانیه، یعنی با اون بک‌گراند شرقی خودش، با خود لوان میده که به کشورهای ساحل و مدیترانه که میگفتن در شرق بود، این با این فرهنگ بزرگ شده و اینو در نوشته‌هاش بازتاب میده. من در مقامش نیستم واقعا جواب بدم، همین پیش میاد. اینو اتفاقا در اون کتاب عامل انسانی نکته هست که به این اشاره کردم، یعنی به این مشکل. ما ببینید یه پروتکلی همیشه برای هر کاری یه پروتکلی از این دستورالعمل کار است. دستورالعمل فرض اون ترجمه که شما باید این قواعد رعایت کنید. جراح مغز باید این پروتکل داشته باشه، دندان پزشک باید این پروتکل‌ها رو در موقع کار داشته باشه. خب این یه پروتکله. یه وقت هم که در واقعیت میدان عمل کار هستید شما، مترجم پشت متنش، اون چیزهایی که اونجا قواعدی که هست همش رو نمیشه اینجا، یعنی اینجا شما با یک پیش آمدی غیر مترقبه روبرو میشید، با یه وضعیت غیر مترقبه و بی سابقه روبرو میشید که باید مشکل رو حل کنید. مثلا من در مقابل کلمه قرار میگیرم که میبینم به هیچ عنوان یا اون لحظه فارسی درست اون کلمه
به ذهنم نمیزه، یا اصلا در فارسی معادلی برای اون کلمه نداریم به نظرم. خب اینجا چیکار میکنم؟ اینجا من میام یه مقداری در واقع از امانتداری دور میشم، چیز رو فدا میکنم و به جای یک کلمه دو کلمه مترادف میسازم که به خوانندم کمک کنم برای فهمون، ولی او از فصاحت کلام کم میشه ولی به معنا که نزدیک باشه و به خواننده برای فهم مطلب کمک کردم. از این نظر این چیزها برای همه رشته ها هست، برای جراح هست، برای دندانپزشک هست، برای راننده هست. در این رانندگی هر چقدر که شما مهارت رانندگی داشتید، یا جاده به شما چیزی رو آنی باید در حساب اوج ثانیه تصمیم بگیرید که اون مشکل رو حل بکنید و اینجاست که کاربرد هوش در کار که گاهی عرض کردم عافیت بخش، گاهی هم فاجعه آمیز میشه. علوم انسانی، حالا من نمیگم که چون حالت خودم رشتمه، اینو کلا در فرهنگ‌های جهانی معتقدن که انسان وقتی موضوع دانشی هست کم موضوعی نیست، چون این انسان یک موجود چند لایه، چند بعدی، چند ساحتی است که از هر گوشهش تخصصی وجود داره. اندامش، فیزیولوژیش موضوع چندین علمه، حتی یک عضوش موضوع چند تخصصه، یه چشمش، گوشش، نمیدونم قلبش، مغزش، تخصصهای مختلف. این از نظر فیزیولوژیکش. و بعد از نظر روانی، از روانشناسی و روانکاوی این موضوع تخصصهای مختلف شده. و بعد این انسان کار میکنه، این انسان سازمان دهنده است، این انسان سیاست رو به کار میبره برای مدیریت جامعه، برای اداره جامعه. اینا همه خودشون هم علمن هم فن در موقع خودش. پس ببینید این موضوع با این وسعتش شایسته توجهه. یعنی ما هر چقدر به علوم انسانی توجه خوب بکنیم، یعنی توجه بکنیم، قدرش رو بدونیم، فرصت براش بدیم و مانع تراشی براش نکنیم، سانسورش نکنیم، بهتره. ولی با سانسور کردن مثلا یافته‌های علوم انسانی، تحقیقات علوم انسانی، چه خدمتی به انسان میکنیم؟ بالاخره این واقعیت خودشو هست و کار خودشو میکنه. ما میایم اینو ظاهرا پنهانش میکنیم، ظاهرا نادیدش میکنیم. مثلا همین محیط زیست رو شما نگاه کنید، چند سال ده است که دانشمندان متوجه گرم شدن زمین شدند و دارن هشدار میدن، به این گازهای گلخانه‌ای دارن هشدار میدن، ولی منافعی وجود داره که عمدن خودشون میدونن، ولی چون نفع مادیشون نیست ایجاب نمیکنه، باید همچنان زغال سنگ استفاده بشه، باید همچنان از چیزهای فسیلی، انرژی‌های فسیلی استفاده بکنن. اصلا میان میلیاردها دلار سرمایه صرف میکنن که مردم رو نادان کنن. یا میگن نه اینا وجود نداره. اینو در همین کتاب اخیرم رونالدو افشا میکنه. شرکت نفت اگزون با صرف میلیاردها دلار میخواد به مردم بگه که نه خیلی هیچ اتفاقی نمیفته، همچنان ما باید بکاویم و هی استخراج کنیم. بالاخره ما بخواهیم نخواهیم باید سبک زندگیمون رو با این زمین عوض کنیم. ما دیگه مثل گذشته نمیتونیم با زمین معامله کنیم. زمین یک شریکه، یک واکنش نشون میده در مقابل عمل ما. یعنی نباید فکر کنیم که ما هر کاری کردیم، هر چقدر زباله تولید کردیم، هر چقدر پلاستیک تولید کردیم، زمین اتفاقی نمیفته. نه، این به خودمون برمیگرده و داره برمیگرده و ما همین حالا شاهدیم در دهه‌های بعد به شدت این رو احساس خواهیم کرد. ببینید من در نظرم برای دولت موجود هر کشوری 3 اصل خیلی مهمه که باید در تمام انرژی هاشون رو، عمده انرژی هاشون صرف اون بکنن: آموزش، بهداشت و محیط زیست. این 3 تا باید در رأس امور قرار بگیره. کارهای بقیه رو به خود مردم هم میتونن بسپارن، ولی این 3 تا رو باید دولت با چیزای مردمی، با نهادهای مردم، نهاد در واقع، بتونه اجرا کنه و در جهت تعالی.
نزول پیدا نمیکنه، قطب‌ها جابجا میشه. ببینید جنگ جهانی دوم که شروع شد بیش از 70-80% کادرهای علمی فرانسه بخصوص جامعه شناسا در جبهه از بین رفتن، یعنی به حساب جز شهدای جنگ شدند. اصلا تمام دورکهیم فرزندشو در جنگ اول، در سال اول جنگ 1917 یعنی کمر دورکهیم شکست، یعنی در جبهه بلغارستان پسرش شهید شد. بعد تمام شاگردان دورکهیم که پرورش داده بود در سوربن، همه عمدهشون در جنگ از بین رفتن یا در همون آشویتز اینا، چون بعضا یهودی بودند، خود دورکهیم یهودی بود، یه از جامعه شناسا همه در زمان جنگ عمده به حساب جامعه شناسا یا یه عده مهاجرت کردن به آمریکا، عمدهشون مهاجرت کردن تا بعد از جنگ، مثلا بعضیا برگشتن بعضیا برنگشتن. یعنی کانون جامعه شناسی از اروپا منتقل شد به آمریکا و اون مکتب شیکاگو و اون مطالعات میدانی و اینا که خیلی اوجه و خیلی خیلی جامعه شناسی جزو در صد شغل از نظر حرمت اجتماعی و ارزش اجتماعی رتبه ششم داشت. یعنی در نظرسنجی هایی که درباره مشاغل و احترام مشاغل، ارزش مشاغل از نظر عامه مردم پرسیده بودند، جامعه شناسی در رتبه ششم بود. من در کتابم هست در قشبندی اجتماعی و شاید الان پایینتر اومده باشه، ولی بخوام بگم که جامعه شناسی اونم علتی داشت، بلکه جامعه آمریکا در جنگ شرکت کرده بود، با بحران‌های زیادی داخلی، با تعدد فرهنگی و اقوام فرهنگی مهاجرت اینا روبرو بود و مسئلهش بود. مثلا دهقان لهستانی، جامعه در گوشه خیابان و تحقیقات بزرگی که در اون دوره انجام شد همه به حساب نشان دهنده این بود. اول مکتب شیکاگو بود، بعد این مکتب به دانشگاه کلمبیا منتقل شد بود، ولی خب اون فروکش کرد. باز یک سری دانشجویان جامعه شناسان منتقد به عرصه رسیدند که سعی کردن که نواقص جامعه شناسی آمریکایی رو و اون سطحی نگری جامعه شناسی آمریکایی رو گوشزد بکنن و جامعه شناسی اینور مثلا در اون کاربردی ترین کشور به حساب جامعه شناسی یکی از نظریه پردازترین جامعه شناسان که تالکوت پارسونزه به وجود اومد. یعنی اصلا آدم تعجب میکنه در یه جامعه‌ای که اون همه کارهای میدانی و کاربردی میکردن، یکی میاد در نظریه رو دست همه نظریه پردازان قبلی مثلا بلند میشه. که البته باید اینم گفت که خود پارسونز دوران تحصیلیش رو در اروپا در مکتب ماکس وبر رو اینا پرورش پیدا کرد، در دانشگاه هایدلبرگ مثلا دکترا گرفت و بعد که برگشت اولین کسی بود که آثار ماکس وبر رو به انگلیسی ترجمه میکرد در فرانسه و کار خودش رو از روی مشاغل و حرفه پزشکی شروع کرده بود که چجوری مثلا یه پزشک به عنوان یه پزشک و به عنوان یک پدر دو شخص متفاوته تحلیل میکرد که اگر این پزشک داره فرزند خودش رو معالجه میکنه، اینجا دیگه پدر نیست، اینجا دیگه پزشک که با او همون کاری میکنه که با یک شخص دیگه. اینا کاری بود که تحقیقات اولیه تالکوت پارسونز بود. خب مکتب شیکاگو با خیلی تفاوت داره. مکتب فرانکفورت در واقع مکتبی بود که در واقع جامعه شناسان چپگرا در اونجا با وجود همت مثل مارکوزه و آدرنو و غیره ایجاد کرده بودن که خیلی آخریش هم هابرماس که جزو جامعه شناسان بله زنده ایران هم اومده بود، چند دوره گفتگوی تمدن‌ها زمان آقای خاتمی با دعوت آقای ماجرانی به ایران اومد. من خودم هم به اون کنفرانس شرکت داشتم. هابرماس مثلا اینا یه مکتبی رو خیلی هم درخشان بود، یعنی واقعا در جامعه شناسی خب جامعه آلمان متلاطم شده بود که بعد از جنگ جهانی با اون بک‌گراند مثلا هنرها، موسیقیدانها، شاعرها، نویسنده‌ها، نظریه پردازاش قبل از جنگ جهانی
دوم و بعد خب اینا سابقهشون خیلی زیاد بود و این جامعه احساسات تونستن یک قانون خیلی برجسته که خیلی توجه را جلب کرد و اثر هم گذاشت. یعنی یک قانون اثرگذار در جامعه شناسی مکتب فرانکفورت وجود آمد. مکتب شیکاگو مکتبی بود که درباره جامعه شناسی کاربردی شهری بود، مسائل شهری. ببینید این ریشه هاشو یه جور دیگه باید دید. وقتی که عرض کردم در اون جنگ 1870 آلمان پروس پیروز شد و آلزاس و لورن رو از فرانسه گرفت، این یه استخوان لایزق باقی بود که فرانسه همیشه اینا چیز بودن که اون چرا که از دست دادن رو در واقع باز به دست بیارن. ولی خب مقدمه کم کم کشید، باعث شد که جنگ اول پیش بیاد. جنگ اول نهایتاً به شکست آلمان و تحمیل غرامت خیلی سنگین به آلمان شد که اتفاقاً یکی از کسایی که برای مذاکره می آمد ماکس وبر بود، نماینده آلمان برای اون پیمان ورسای که بخواستن فیصله بدن به وضع غرامت‌های سنگین به آلمان و تورمی که در آلمان در اون دوره 1930 25 تا 32 که بعد به ظهور به پیروزی حزب ناسیونال سوسیالیست هیتلر در 1933 انجامید، باعث شد که آلمان خوب بیکار باشه، وحشتناک. یعنی تورم اونچنان بود که داستانش آرون که اون سال اتفاقا برای یه دوره یک ساله رفته بود آلمان، شاهد این ماجرا بود، یعنی شاهد پیروزی حزب هیتلر شده بود، حزب ناسیونال سوسیالیست. اون شبی که اونقدر مغازه‌های شیشه رو میشکنن که به نام شب کریستال معروفه، یا اون مراسم کتاب سوزانی که در برلین انجام میدن و همه کتاب‌ها رو بزرگان با آتش میسپارن، با چه حل همون دانشجوها همون استادا با حل و شادی در جشن کتاب سوزان شرکت میکنن. این مربوط به ما نیست، واقعا قابل پیش بینی نبود ولی پیش اومد. یعنی غلط بسیار اشتباهاتی که در واقع انگلیس و فرانسه در مماشات با هیتلر انجام دادند، اون دستی کردن کار را به اینجا میتونستن از اجتناب کنن به نحوی، ولی این تعللی که کردن که اینو اتفاقا خیلی ریمون بودن در اون تئوری بازی ها مطرح میکنه که نقشی که هیتلر بازی کرد مثلا با حمله بر لهستان، گرفتن اتریش و اینا، همه اینا هشدارا بود، ولی همه اینا فکر می‌کردن که نه چیزی نیست، اتفاق نمیفته. ولی خب بعد دیدیم که به چجور شد. میتونم بگم که یک نقد خیلی محکمی به جامعه شناسی اون وقت فرانسه وارده که این جامعه شناسی به شدت تحت تاثیر مکتب دورکهیم و شاگردان دورکهیم قرار گرفته بود. و چنان اتوریته‌ای و چنان پرستیژی مثلا دورکهیم با داشت، ابهتی که داشت، با کتاب‌هایی که نوشته بود و با زندگی شخصی خودش ایجاد کرده بود و شاگردانی که پرورش داده بود، ما به ندرت از زبان اونها اسم جامعه شناسان دیگر رو میشیدیم، مگر اینکه گورویچ که خودش روسی الاصل بود و بعد از خودش در انقلاب جزو دبیر همون چیز لنین و اینا بود و اینا، بعد مهاجرت میکنه و به تدریج میاد آلمان و اینا و بعد میاد در فرانسه متوطن میشه و فرانسوی میشه. در زمانی که من تحصیل میکردم 1960 مدیر گروه جامعه شناسی سوربن بود گورویچ. از زبان گورویچ است که ما کم و بیش با زیمیل و با ماکس وبر و با جامعه شناسان آلمانی زبانی که اصلا در جای دیگه بحث شدن، اونم خیلی کوتاه 2 ساعت 3 ساعت بیشتر نه نام میبرن از اینها، که همش در چارچوب مارسل موس که خواهرزاده دورکهیم بود، تئوری های اون و جامعه شناسی دورکهیم اینا. بعداً البته خوب جامعه شناسی چیز میاد، ریمون بودون میاد که در آمریکا تحصیل کرده بود، این متحول میکنه. یعنی این دفعه از یه جوی دیگه ریاضیات رو وارد جامعه شناسی میکنه. تا اون وقت اصلا
کاملا توصیفی بود، کیفی بود، ولی حالا میاد اینجا تجربی میشه و پیمایشی میشه و اندازه‌گیری میشه و عدد و رقم و محاسبات و انواع. بعد خب بالاخره کامپیوتر هم کمک میکنه، نرم افزار اسپیسیس میاد و تحلیل ها میره تمام و اونم باز هم محدودیت های خودش داره. بعد متوجه میشه نه اینقدر توجه به روش کمی زیان بخشه، ما رو به جایی نمیرسه. بعد باز ریموندون میشه که تلفیق روش کمی و کیفی رو با هم ابداع میکنه و بعد در اهمیت روش های کیفی صحبت میشه و میدونی خود جامعه شناسی هم همینجوری خودش نقد میکنه پیش میاد، نقد میکنه پیش میاد. عرض کردم علم روی دو پا پیش میره، نظریه و نقد. نظریه لازمه، نقدم لازمه که علم به روز باشه. در فیزیک هم همینطوره. فیزیک هم شما نگاه کنید هر 10 سال تئوری های فیزیکی نو میشن. عمر یک نظریه فیزیکی حد اکثر 10 ساله. ولی من الان از صلاحیت خیلی زیادی ندارم که در این باره بحث کنم، چون واقعا بیرونم. من الان ظاهرا از آکادمی بیرونم و محدود کردم خودم رو به چند تا کتابا و از روزنه اینها هم نمیتونم یک نظر کلی و جامع بدم. ولی خب میبینم جامعه شناسی مثل ققنوسی که همیشه از خاکستر خودش بلند میشه، یعنی میسوزه و واقعا از درون خاکستر خودش سر بلند میکنه، دوباره یه جون تازه میگیره، جامعه شناسان تازه‌ای عرضه میشن و همینجور ادامه داره. در حال روی هم رشته است، یعنی یک دیسیپلینی است که حرفی برای گفتن داره، چون موضوعش انسانه و حالا متوجه شدن که دیگه تک رشته‌ای، یعنی از یک زاویه به موضوع انسان نگاه کردن کافی نیست. یعنی شما مثلا کاری که در نظر میگیرید که یکی از ابعاد اصلی زندگی مدرنه، این کار رو باید شما از جنبه روانی، از جنبه فیزیکی در نظر بگیری، خستگی کار رو بسنجی، ارگونومی را بسنجی، ابعاد بدن را با ابزار کار. همین صندلی که الان ما نشستیم این یه مطالعات ارگونومی روش شده که ما میتونیم راحت روش بشینیم. اگر این مطالعات ارگونومی نبود، یعنی با ابعاد بدن سازگاری نداشت، ما بلافاصله اینها دانش‌های جدیدی است که وارد جامعه شناسی میشه. یعنی جامعه شناسی روشو بینا باز میکنه و بینارشته‌ای میشه و الان تحقیقات یه تحقیقات صرف یک بعدی نیستند، چند بعدی، چند ساعتی هستند و اینا هستند که باید متخصصان مختلف با همکاری با هم به یک کار تحقیقی در حوزه جامعه شناسی اقدام بکنن. من یه بار گفتم فلسفه زهدان جامعه شناسی است. شما نگاه کنید بخش عمده این کتاب از ابتداش از فلسفه شروع میشه، یعنی از همون فلسفه یونان باستان، از دوره سقراط، افلاطون، ارسطو تا بعد دوره قرون وسطا، تماما تفکر اجتماعی در فلسفه مطرح میشه. یعنی همون فرقی نمیکنه، اسمش جامعه شناسی نیست ولی تفکر اجتماعی است که در افلاطون شما میبینید، در ارسطو میبینید، در توماس آکویناس میبینید، همینطور میایید تا ماکیاولی و اینها، همه اینا تفکر جامعه شناسی سیاسی. و تا اینکه میرسیم به قرن 19 اوگوست کونت که این واژه رو که روی لج و لجبازی البته، چون اسمش بود فیزیک اجتماعی، بعد یک کتابی در لوپله در بلژیک در میاره با این عنوان که آمار فیزیک اجتماعی. بعد اوگوست کونت اینو عوض میکنه که با اینکه با اون کتاب اشتباه نشه، اسم سوسیولوژی رو که از دو ریشه لاتینی و یونانی سوسیوس لوگوس میگیره و هم میچسبونه. و در ایران هم در سال 1316 آقای زنده‌یاد دکتر صدیقی این واژه جامعه شناسی رو به جای علم الاجتماع به فرنگستان اول پیشنهاد میکنه و تصویب میشه جامعه شناسی. این سیر مثل سوری رو پیدا میکنه. در اینجا فلسفه به نظر من حتی دانشجوی جامعه شناسی باید حتما از فلسفه، چون الان جامعه شناسان معاصر بیشتر بود فلسفی داره کارشون
جامعه شناسانی که اخیراً به عنوان متفکران اجتماعی، نه جامعه شناس، متفکران اجتماعی اونا رو میشناسیم، بیشتر بار فلسفی داره کارشون. یعنی ما نمیتونیم جامعه شناسی بخونیم و به کارهای فیلسوفان معاصر توجه نکنیم. مرز البته وجود داره. فلسفه یک اصلا هدف و موضوعش یه چیز دیگه است، جامعه شناسی یه چیز دیگه است، اینا داره. ولی اینکه او مسئله رو در یک بعد دیگه ای مطرح میکنه با یه هدف دیگه که اصلا هدفش کاربردی و دادن یک سازمان و معرفی به حساب ارائه یک طرح و برنامه برای جامعه نیست. در فلسفه هیچ وقت فیلسوف نمیاد که یه برنامه مثلا سازماندهی کنه، مثلا برای بیماری اجتماعی چیکار کنید، برای آینده بازنشستگان چیکار کنید، برای کودکان مثلا تعلیم تربیتشون رو چگونه سازمان بدیم. اینا رو کار فیلسوف نیست. ولی فیلسوف در مسئله تعلیم تربیت، درباره هدفهای آموزش و اینا نظرش رو ابراز میکنه. اینه که مسلما چارچوباشون متفاوته ولی خب از هم باید استفاده کنن جامعه شناسان از فلاسفه بیشتر. جامعه شناسی در یه دوره خیلی خیلی زیاد بود و خوب زیاد رویه های هم شد که منجر شد به اون انقلاب می 68 فرانسه که از کانونهای جامعه شناسی، از گروه های جامعه شناسی دانشگاه نانترینا بلند شد دیگه. تمام اون اعتراض ها اینا که بعد دامنه گرفت و یک ماه طول کشید. بعد اتحاد دانشجو و کارگران شروع شد که بعد دیدن این اتحاد کاذبه، بعد جدایی شد بینشون. آکادمی در فرانسه بعد از اون انقلاب 68 به کلی عوض شد. دانشگاه مثلا هسته سوربن متلاشی شد به 10 دانشگاه. و بعد جامعه شناسی سیاسی یکی از درس‌های جامعه شناسی است. یعنی ما همونطور که جامعه شناسی صنعتی داریم، شهری داریم، روستایی داریم، هنر داریم، یه جامعه شناسی سیاست هم داریم. این جامعه شناسی سیاست موضوعش که کتابی که من دارم در این باره، در واقع یکی از بهترین منابع جامعه شناسی سیاسی است، درباره حقوق شهروندی بحث میکنه، درباره کارکرد دولت بحث میکنه، درباره انتخابات بحث میکنه، درباره نظام‌های سیاسی بحث میکنه. نظام توتالیتر با نظام لیبرال دموکراسی چه تفاوت‌هایی دارن؟ حکومت در نظام توتالیتریسم و در نظام‌های دموکراسی پارلمانی چه تفاوت‌هایی با هم داره؟ اینا رو تحلیل میکنه. هیچ وقت دستور نمیده چی باید باشه، میگه این مشخصات رهبران توتالیتره و مشابهش هم هست در جوامع مختلف با تفاوت‌ها البته. و همینطور نظام پارلمانی رو بحث میکنه، نمونه‌هاشو میاد. عملکرد دولت، تصمیم گیری با دولت، لابی ها چگونه عمل میکنن، چگونه تصمیم دولت تحت تاثیر لابی ها ممکنه بودجه ها جابجا بشه. همین الان بودجه ما رو نگاه کنید، بودجه کلانی صرف چیزایی میشه که هیچ بازی برای جامعه ندارن. پس این عملکرد دولت، تصمیم دولت، مکانیسم تصمیم گیری در دستگاه دولت رو در جامعه شناسی سیاسی ما بعضی میگه که کاملا متفاوت از فلسفه حقوق و فلسفه در واقع سیاسته. یعنی فلسفه یه دید دیگه ای داره، جامعه شناسی سیاسی کاملا روی حقوق شهروندی میگه. حقوق شهروندی یه حقوق مدنی ما داریم که بر اساس حق سیاسی، حق مشارکت، حق داشتن بیمه‌های اجتماعیه و اینا رو یک بررسی میکنه و حقوق شهروندی رو مشخص میکنه. و دولت که موظفه که در واقع دولت قانونی که منتخبه اینا رو رعایت کنه. این بحث جامعه شناسی سیاسیه. پیوستگی در اندیشه اجتماعی والا اصلا خودش دیگه حرف بسیار یک گزاره است که معناش مشخص میگه. یعنی ما نمیتونیم در یک برهوت یک نظریه را بیان کنیم. نظریه در یک بستری خودش رو عرضه میکنه که این بستر خب یه مقدار از روانکاوی ممکنه بگیره. بعضی از جامعه شناسان تمایل به روانکاوی دارن، مثلا تأثیری که فروید گذاشت و دیگران. بعضی دیگه از خود فلسفه محض میگیرن، از هایدگر میگیرن، از دیگران. اینی که
حلقه هاش میتونیم ارتباط بدیم. یعنی ببینید دو تا مکتب به وجود میاد که با هم متفاوتند از نظر دیدشون، نگاه کردنشون به مسائل، ولی بین اینها متفکرانی میان که این دوتا رو به هم پیوند میدن، پل میزنن بین این دوتا مکتب ها. اینها رو ما میتونیم همبستگی یعنی این پیوند باید وجود داشته باشه که جامعه شناسی رشد بکنه. من الان هم حضور ذهن شاید خیلی ندارم، ولی جامعه شناسان اخیری که مطرح کردن، موضوعاتی رو که مطرح کردن در زندگی روزمره اجتماعی، همشون هم از مکتب شیکاگو استفاده کردن، هم از مکتب فرانکفورت استفاده کردن، هم از آموزه های دورکیم استفاده کردن، هم از مارکس به خصوص خیلی استفاده کردن. یعنی هیچ کس نیامده روی برهوت یک نظریه بسازه، همیشه روی بستر ریشه های گذشته داشته.